لازم میدونم تشکر کنم از ملت عراق به خاطر پذیرایی و میمان نوازی ارزشمندشون در این قضیه 40. شوخی نیست. 22 میلیون، بیش از 22 میلیون زائر رو در بین راه نجف و کربلا یا کاظمین و کربلا عراقی ها در طول چندین روز پذیرایی کنن، میزبانی کنن، دار و ندارشون رو بگذارن. این واقعا تشکر داره. بنده صمیمانه از برادران و خواهران عراقی تشکر میکنم، از مسئولین عراقی همینطور، از هشت الشعبی به خصوص تشکر میکنم، از نیروهای انتظامی عراق تشکر میکنم، از دولت عراق که توانستن امنیت رو برقرار کنن تشکر میکنم، کارهای بزرگی رو انجام دادن. از نیروی انتظامی خودمون هم صمیمانه تشکر میکنم. نیروی انتظامی خودمون در این رفت و آمدها، در این قضیه مرز انصافاً کار کردن، فکرشون رو به کار انداختن، شب و روز نشناختن. اینا خیلی ارزش داره، خیلی قیمت داره. قدر این نیروهای فداکار، این جوانان خوب رو در بخش‌های مختلف بایستی بدانیم، همدیگر رو حفظ کنیم، برای همدیگر ارزش قائل باشیم، به همدیگر رحم کنیم. خدا هم به ما رحم خواهد کرد انشاءالله. اینجا مرکز مقاومت است.